پارسه یا تخت جمشید، گوهر معماری جهان باستان. اینجا روزگاری غنی‌ترین شهر زیر آفتاب بوده است. ولی آتش سوزی مهیب اسکندر، زمین لرزه های مکرر، باد و باران و زمان درگذر، عظمت و شکوه دیرین آن را از بین برده است. با این حال امروز با استفاده از نظریات جدید باستانشناسان، به کارگیری فناوری نوین و نیروی تخیل، شرایط مناسبی فراهم شده است تا بتوانیم جلوه‌ای از شکوه و زیبایی آن را بازآفرینی کنیم. بدین ترتیب شاید بتوان فهمید که چرا پارسه روزگاری غنی‌ترین شهر زیر آفتاب بوده است. ایران هخامنشی جایگاه مهمی در میان تمدن‌های بزرگ دنیای باستان دارد. دو سده پیش از اینکه اسکندر چشم به جهان بگشاید، ایرانیان بزرگترین امپراتوری جهان تا آن زمان را برپا کرده بودند. ایرانیان شاخه‌ای از اقوام هند و اروپایی بودند که به فلات پهناور ایران کوچ کردند و در جای جای آن ساکن شدند. در سال 550 پیش از میلاد، کوروش که شهریار یکی از قبایل پارس بود، با هم پیمان ساختن اقوام آریایی تبار پارس و ماد، بنیان امپراتوری منحصر به فردی را گذاشت که بر اساس الگویی از پذیرش و احترام به فرهنگ‌ها و مذاهب دیگر بنا شده بود. تا جایی که تورات کوروش را ناجی یهودیان از اسارت بابلی‌ها می‌داند و گزنفون مورخ یونانی تبار سده 4 پیش از میلاد نیز از او به منزله مردی با درایت، بیریا و اهل راستی که همگان را مجذوب خویش می ساخته نام برده است. در دنیای باستان کوروش به دلیل علاقه‌اش به سرسبزی و خرمی شهرت داشت. کاوش‌های اخیر در پاسارگاد، پایتخت حکومت او، و کشف کانال‌های آبیاری باغ‌های وسیع سلطنتی نشانگر این شهرت است. باغ‌های کوروش، پردیس
یعنی محل شکوفایی زندگی و جایی که آب مایه حیات است نامیده می شدند. از واژه پارسی پردیس است که واژه پارادایس به معنی بهشت وارد زبان انگلیسی شده است. پس از کوروش، داریوش بزرگ امپراتوری هخامنشی را به اوج قدرت و وسعت خود رساند. این امپراتوری از یک سو از هند تا مرزهای یونان و سوی دیگر از مصر تا جنوب روسیه امروزی گسترش داشت. برای اداره این سرزمین پهناور که 28 ملت گوناگون را در بر می‌گرفت، اقدامات بی‌نظیری انجام داد. شاهان هخامنشی به جای یک پایتخت دارای 4 پایتخت بودند که در طول سال در آنها اقامت می‌کردند. پایتخت‌ها در 4 مرکز اصلی تمدن‌های باستانی آن روز بنا شده بودند: بابل، شوش، هگمتانه و بالاخره پارسه یا تخت جمشید. تخت جمشید جایی هست که نام اصلیش پارسه بوده، هم ارگ و هم شهر. دوره هخامنشی این نام رایج بوده، در کتیبه هم اومده، ولی بعد که هخامنشیان برافتادن و شهر هم از بین رفته، چون خاطر هخامنشی ها از یه طرف فراموش شده بود، از طرف دیگه ایرانی ها جمشید رو نمونه اعلای سازندگی و شکوه شاهی میدونستن و میگفتن که تختش رو نمایندگانش بر میداشتن و از یه جایی به جای دیگه میبردن و این هم عیناً در تخت جمشید صدق میکنه برای شاهان هخامنشی. این ناحیه رو به عنوان تخت جمشید خوندن. پارسه یا تخت جمشید در سال 518 پیش از میلاد بنیان نهاده شد. ابتدا در دامنه کوه رحمت با چیدن قطعات عظیم سنگ در کنار هم، زمین تختی به وسعت 125,000 متر مربع که به صفه مشهور گشته شکل داده شد. سپس کار ساخت کاخهای مجلل و تالارهای پرشکوه آن در زمان داریوش بزرگ آغاز شد و طی 50 سال توسط جانشینان او یعنی خشایارشا و اردشیر اول هخامنشی ادامه یافت و تکمیل گردید. ولی شاید مهمترین پرسش برای همگان این باشد که این مجموعه عظیم در دوران هخامنشی چه جایگاهی داشته و اهمیت آن در چه بوده است. نشانه‌های لازم برای پاسخ به این پرسش بر روی دیوارها و راه پله‌های تخت جمشید کنده‌کاری شده است. در این مرکز برگزاری مهمترین جشن‌ها و آیین‌های امپراتوری جهانی ایران هر ساله در آغاز سال یعنی اول فروردین ماه نمایندگان و فرستادگان ساتراپی‌ها یا همان ایالات مختلف امپراتوری که داریوش بنیاد گذاشته بود در اینجا گرد هم می‌آمدند. آنان با خود هدایا و پیشکش‌های گوناگونی داشتند، همچون انواع زیورآلات ارزشمند، جام‌هایی از سنگ لاجورد یا طلا و حیوانات گوناگون. از یونانی‌ها و مصری‌ها گرفته تا بابلی‌ها و هندی‌ها همه حضور داشتند. هدیه آورنده آفریقایی در حالی که یک عاج فیل را بر دوش دارد، حیوانی شبیه به زرافه موسوم به اوکاپی را نیز به دنبال می‌کشد. دو هدیه جذاب و کم نظیر از جنوبی ترین ایالات امپراتوری. خوشبختانه امروزه اشیاء متعددی شبیه به آنهایی که در نقوش تخت جمشید به تصویر درآمده‌اند در کشورهایی که زمانی جزو قلمرو امپراتوری ایران بودند یافت شده‌اند. برای نمونه
این نمایندگان باختر که از بلخ آمدند در حال تقدیم جامه‌های بسیار با ارزشی هستند که احتمالاً از طلا ساخته شده بودند. این جام طلا با دهانه 20 سانتی متری که اکنون در موزه ملی ایران نگهداری می شود، شبیه جام‌هایی است که در نقش‌های تخت جمشید می‌بینیم. این طره‌های بارز مو که از پشت گوش‌های این مردان آویزان است، نشان می‌دهد که آنها اهل لیدی هستند. گزنفون در کتاب خود آناباسیس خبر می‌دهد که بازوبند از جمله هدایای ویژه در دربار ایران بوده است. یکی از این مردان در حال حمل یک بازوبند زیباست. این بازوبندهای واقعی هم که زمانی با سنگ‌های نیمه قیمتی مزین شده بودند، بخشی از گنجینه با ارزش کشف شده در نزدیکی رودخانه سیحون است. گنجینه سیحون اکنون در موزه بریتانیا نگهداری می شود. در طول عصر پارچه‌های رنگارنگ و قالی‌های زیبا در زندگی روزمره ایرانیان از ارزش بالایی برخوردار بوده است. این علاقه سنتی دیرپا به رنگ‌های متنوع و طرح‌های جذاب را می‌توان تقریباً در هر هنر دستی ایران مشاهده کرد. از بزرگترین قالی جهان با مساحت تقریبی 5000 متر مربع تا قالی‌های معمولی در بازارهای سنتی و یا حتی در میان بافته‌های عشایری. به تخت جمشید باز می‌گردیم. در اینجا می‌توانیم شاهد نمایندگان بابل باشیم که همراه با هدایای دیگر منسوجاتی احتمالاً از جنس پشم را با خود حمل می‌کنند. این پارچه بسیار کهن با نقش‌مایه‌های پارسی که در موزه آرمیتاژ در سن پترزبورگ روسیه نگهداری می‌شود، همراه قالی مشهور پازریک در زیر توده عظیم برف‌های سیبری در کاوش‌های باستانشناسی به طرز جالبی یافت شدند. نقش 28 اسب سوار قالی پازریک همچنین یادآور نقوش هدیه‌آورندگان تخت جمشید و مراسم بارعام سلطنتی در آن است. به راستی که صحنه پرشکوهی بوده است. نمایندگان سراسر قلمرو امپراتوری از این پله ها عبور می‌کردند، به کاخ با عظمتی گام می‌گذاشتند تا تحفه‌ها و هدایای خود را با احترام تقدیم پادشاه کنند. هر هیئت را نجیب زاده پارسی یا مادی هدایت می‌کرد. سپس ایشان به حضور پادشاه معرفی می‌شدند تا هدایای خود را پیشکش کنند و بعد جشن نوروز و مراسم سال نو آغاز می‌شد که آن را با نمادی از درآویختن شیر با گاو نمایش می‌دادند، یعنی که سال کهنه را سال نو به پایان رسانده است. چنین بود تخت جمشید. بنابراین تخت جمشید یک پایتخت سیاسی یا نظامی نبوده، بلکه کانون برپایی مهمترین مراسم آیینی و جشن‌های هخامنشیان به شمار می آمده است. در اینجا نمایندگان 28 ساتراپی یا ایالات تابع امپراتوری از دورترین نقاط گیتی دور هم جمع می شدند تا در حضور پادشاه بزرگترین اعیاد همچون نوروز را جشن بگیرند. هدیه‌آورندگان و نمایندگان عالی مقام میبایست با تشریفات خاصی آرام آرام از مسیر ویژه‌ای وارد این مجموعه عظیم گردند. هر کسی اجازه می‌یافت از این پلکان ورودی به طرف صفه بیاد کاملا مات و مبهوت میشد. اون در حالی که یک دشت سبز و خرم و پشت سر گذاشته بود، به صفحه عظیمی که بیش از 14 متر از سطح زمین ارتفاع داره وارد میشد. صفحه خارق‌العاده مملو از کاخهای متعدد و زیبا.
برای رسیدن به این کاخها ابتدا وارد تالار انتظار یا دروازه ملل می شدند. ورود به مجموعه کاخها از راه دروازه ملل انجام می گرفت. پیکره سنگی 2 گاو عظیم در مدخل ورودی به میهمانان یادآوری می کرد که در آستانه ورود به قلب تمدن هخامنشی هستند. هر کس که اجازه ورود به این تالار را می یافت، در اینجا مردمانی را می دید از نژادهای گوناگون که به زبانهای مختلف صحبت می کنند و بر روی سکوهایی که دور تا دور تالار قرار داشت به انتظار اجازه ورود نشستند. از اینجا بود که بزرگان و فرماندهان ارتش با عبور از درگاه شرقی به سوی خیابان سپاهیان و از آنجا به سوی کاخ عظیم 100 ستون هدایت می شدند، در حالی که نمایندگان هدیه‌آور از درگاه جنوبی راهی تالار بارعام می گشتند. هیئت‌ها و نمایندگان عالی مقام که از سرتاسر امپراتوری هخامنشی به تخت جمشید آمده بودند، از راه دروازه جنوبی توسط بزرگان پارسی یا مادی برای شرکت در مراسم بارعام به سوی کاخ آپادانا هدایت می شدند. با گذشتن از این حیات وسیع سلطنتی، میهمانان بلند مرتبه با شکوه‌ترین کاخ این ارگ یعنی آپادانا را پیش روی خود می دیدند. 2 سری پلکان بسیار زیبا در شمال و شرق کاخ ورودی های کاخ آپادانا را تشکیل می دادند. هر کسی که از پله های آپادانا بالا می اومد بسیار تحت تأثیر عظمت و زیبایی اون قرار گرفت. در اینجا با ستونهایی که هر کدوم 20 متر ارتفاع داشتن روبرو می شد. قلبش تندتر و تندتر می زد. بعد با گذر از میان درهای عظیم چوبی که با ورقه‌های نقشدار طلا و نقره مزین شده و هر کدوم 18 متر طول داشتن، وارد تالار اصلی می شدن. در درون کاخ اون الان شاهد فضایی افسانه‌ای و باشکوه. فرش‌های رنگارنگ سراسر تالار رو پوشوندن. تزئینات دیوارها به ابهت کاخ افزوده. در بالا سقف عظیمی رو میبینه که به سبکی زیبا رنگامیزی و تزئین شده. و بالاخره در انتهای تالار اون میتونه پادشاه رو ببینه که بر روی اورنگ شاهی نشسته، در حالی که مراسم بارعام شروع شده. فضای با شکوه و تزئینات زیبای این تالار آشکارا همگان را به حیرت وامی داشت.
کافی است به بخشی از این تزیینات، یعنی آجرهای لعابدار رنگارنگ که روزگاری برج‌های کاخ آپادانا را تزیین کرده بودند و کماکان سالم باقی ماندند، نظری بیفکنیم. ولی شاید جالبتر از اینها سرستون‌های ایوان شرقی آپادانا باشد که با دیگر سرستون‌های تخت جمشید تفاوت دارند، چرا که این سرستون‌های عظیم سنگی به شکل دو شیر قران پشت به هم می باشند. پادشاهان هخامنشی با پذیرش هدایا در تخت جمشید وفاداری رعایای خود را مورد تأیید قرار می‌دادند، اما برای نشان دادن اوج عظمت و شکوه امپراتوری خود روش‌های دیگری نیز داشتند. از دانوب تا حبشه و از حبشه تا رود سند زیر فرمان یک دولت و زیر یک قانون در آمده. این قانونمندی باعث شده که فرهنگ‌های مختلف اجازه رشد پیدا کنند و یک مملکت آباد به مدت 200 سال با نهایت سرفرازی کار و کوشش بکنه و فرهنگ خودشون رو بپرورونند. برای اداره این سرزمین پهناور اقدامات بی‌نظیری انجام یافت. داریوش شاه چنین میگوید: و من دستور دادم تا این ترعه را حفر نمایند تا رود نیل که در مصر جاری است با دریایی که در پارس است مرتبط گردد. از این مهمتر ایجاد شاهراهی به طول حدود 2600 کیلومتر بود که شوش را به ساردیس در نزدیکی سواحل مدیترانه متصل می‌ساخت. در طول این بزرگراه استراحتگاه‌ها و ایستگاه‌های خاصی نیز احداث شده بود که امر بازرگانی و همچنین ایجاد ارتباط و رساندن نامه‌ها را سرعت خارق‌العاده‌ای می‌بخشید. چاپارهای تندرو در این ایستگاه‌ها اسب‌های خود را عوض می‌کردند و با اسبانی تازه نفس با سرعت و در اسرع وقت پیام‌ها و نامه‌ها را به مقصد می‌رساندند. این شبکه ارتباطی در واقع نخستین شکل پست سریع السیر در جهان بود. همچنین در زمان داریوش بزرگ بود که برای نخستین بار یک نظام توزیع استاندارد به کار گرفته شد و خط میخی پارسی باستان اختراع گردید. همزمان سکه‌های طلا و نقره نیز ضرب گردید و در سراسر امپراتوری به کار گرفته شد. اما بزرگترین دستاورد هخامنشیان نوع امپراتوری و حکومت ایشان بود، چرا که این نخستین امپراتوری در جهان بود که بر شالوده همزیستی و احترام به سایر فرهنگ‌ها و مذاهب بنیان گذاشته شده بود. وسعت نظر هخامنشیان در رابطه با تحمل مذاهب و فرهنگ‌های دیگران بسیار جالب توجه است. ایشان با آنکه خود زرتشتی بودند، نه تنها به عقاید مذهبی دیگران احترام می‌گذاشتند که حتی یاریشان نیز می‌کردند. ما همه می‌دانیم که چگونه کوروش یهودیان را از اسارت بابلیان آزاد کرد تا به سرزمین خود در فلسطین بازگردند، ولی قضیه به همین یک نمونه محدود نمی‌شود، چرا که تاریخ به ما می‌گوید که بعدها عزرا و نهامایا به عنوان نمایندگان پادشاه مأموریت یافتند تا بر عملیات بازسازی معبدشان نظارت کنند. مشابه این اقدامات در بین مصریان و یونانیان آسیای صغیر هم انجام می‌شد. در واقع باید گفت که دوران هخامنشیان اولین نمونه بارز آزادی مذهبی در طول تاریخ بشر است.
این فضای سرشار از صلح و دوستی بین ملل در نقوش تخت جمشید به گونه استادانه به نمایش گذاشته شده است. در اینجا نشانی از زور و دشمنی دیده نمی شود. این فضا در تصاویر کاخ سه دروازه نیز به خوبی آشکار است. بزرگان پارسی و مادی در حالی که برخی دست در دست هم دارند گفتگو کنان و به آرامی از پله‌های کاخ بالا می روند. از کاخ سه دروازه احتمالاً توسط شاهان هخامنشی برای برگزاری مشاوره با بزرگان و اشراف مادی و پارسی و مقامات مملکتی استفاده می شده است. به همین دلیل برخی کارشناسان از آن به عنوان تالار شورا یاد کردند. بیشتر این اشراف گلها یا غنچه‌های شبیه نیلوفر در دست دارند، در حالی که دیگران جسمی گرد شبیه سیب یا تخم مرغ رنگ کرده با خود دارند که تمام آنها حتی امروزه نیز از نمادهای جشن نوروزند. یکی از نخستین بناهایی که بر روی صفه ساخته شد، ساختمان مستحکم خزانه با ستونهای چوبی مزین به نقوش منحصر به فرد بود. تاریخ نویسان یونانی در مورد ثروت سرشار شهر پارسه برگ پادشاهی آن اغراق نکردند. بنابر نوشته‌های دیودوروس سیسیلی، پارسه مملو از طلا و نقره و انواع ثروت‌ها بود. اما اسکندر مقدونی و ارتش او پس از قتل و غارت مردم به تاراج ثروت سرشار آن پرداختند و سپس آن را به آتش کشیدند و ویرانه غارت شده بر جای گذاشتند. بنابراین تنها تعداد محدودی از اشیایی که برای مقدونیان بی‌ارزش بوده برای ما باقی مانده است. در میان آوار و مخروبه‌های ساختمان خزانه صدها لوح گلین با نوشته‌هایی به خط میخی ایلامی کشف شده است که اطلاعات زیادی درباره سازندگان تخت جمشید در اختیار ما قرار می‌دهد. در اینجا می‌خونیم که 11 کارشا تقریباً معادل 1 کیلوگرم نقره به عنوان کارمزد به گروهی از کنده‌کاران چوب و هنرمندان نقش‌آفرین در تخت جمشید پرداخت شده که این کارگران زیر نظر بارات کاما مدیر ارشد امور مالی تخت جمشید کار می‌کردند. این لوح‌های گلی به ما نشان می‌دهند که کارگران سازنده تخت جمشید برده نبودند. در واقع هخامنشیان تعداد زیادی زن و مرد را به استخدام درآورده بودند که مطابق با مهارت و ماهیت کاری که انجام می‌دادند به صورت نقدی یا جنسی به آنها حقوق مناسب می‌پرداختند. همچنین از این لوح‌ها در می‌یابیم که برخی از سرکارگران زن بوده که در مواردی بیش از 100 نفر زیر نظر آنها کار می‌کردند. در خیلی از موردها ما داریم که زنایی هستند که تقریبا نزدیک به 2 برابر یک مرد حقوق میگیرن. مردا به طور کلی میانگینی حدود 3 پیمانه مورد نظر مثلا غله دریافت میکنن ماهانه، اما این زنها ما میبینیم 5 پیمونه دارن میگیرن. همچنین میدانیم زنان در هنگام بارداری از مزایای ویژه‌ای برخوردار بودند. نوشته‌های زیادی داریم در مورد پرداخت جیره و مایحتاج ویژه به مادرانی که به تازگی دارای فرزند شدند، به طوری که مایحتاج 1 ساله این مادران تامین می‌شد.
سازندگان تخت جمشید که از سراسر امپراتوری گرد آمده بودند، در برپایی یکی از باشکوه‌ترین مجتمع‌های سلطنتی جهان باستان به موفقیت شایانی دست یافتند. En termes de beauté, c'est difficile de trouver les mots justes. C'est une sorte برای بیان زیبایی تخت جمشید واژه مناسبی نمیشه. rassemblée avec les گویی که یک سمفونی معماری در اینجا برپاست. construits à différents اندازه ها، ارتفاع ها و سطوح ساختمون ها به گونه که یک تصویر کلی زیبا و هماهنگ رو به وجود آورد. کاخ تچر که حتی بقایای آن نیز پس از گذشت 2500 سال جلوه خاصی دارد، به دستور داریوش بزرگ ساخته شد. در قسمت جنوبی کاخ پلکانی دو سویه قرار دارد که راه اصلی ورود به تالار مرکزی کاخ بود. نور ملایمی که از درون پنجره ها وارد تالار مرکزی این کاخ می شد به آن جلوه خاصی می بخشید. از ویژگی های دیگر این کاخ استفاده از سنگ های بسیار صیقل داده شده و براق در جای جای آن بوده است که به طور طبیعی تصاویر گوناگون را همچون آینه منعکس می نمودند. به همین جهت کاخ تچر به تالار آینه نیز شهرت یافته است. یکی دیگر از کاخهای با شکوه این مجتمع هدیش یا کاخ اختصاصی خشایارشا بود. میگویند در اینجا بود که اسکندر آتش ویرانگر تمام کاخهای به توهای سوخته مانده و بقیه از میان رفته است. در جنوب هدیش کاخ بزرگی که محل زندگی ملکه و سایر بانوان در حرمسرای سلطنتی بوده است. قسمت غربی این کاخ بیش از 70 سال پیش بازسازی شده و امروز بنیاد پژوهشی پارسه پاسارگاد و موزه تخت جمشید را در خود جای داده است. با اینکه هنری و تزئینی هخامنشیان شامل برخی عناصر تا سر امپراتوریه، اما ویژگی در ادغام این عناصر پراکنده است که مجموعه ای رو به وجود میاره که آشکارا هخامنشیه. کاخهای پرشکوه تخت جمشید نمونه های بارز این هماهنگی هست. و اما یکی از جذابترین کاخهای مجموعه تالار صدستون می باشد. ما الان در کاخ صدستون هستیم که خشایارشا شروع کرد و اردشیر پسرش به پایان برد. این یکی از باشکوه‌ترین کاخهای تخت جمشید، 100 تا ستون داشته، 10 ردیف در 10 ردیف. با شکوه مرمر سیاه زرنگاری هم توأم شده بوده. زیر ستونها به شکل زنگوله است. بالای ستون سرستونهای دو سر گاوه که شاهتیرها روی اونها سوار می شده و این یکی از زیباترین مناظر تخت جمشید رو تشکیل می داده. تالار صدستون
4600 متر مربع وسعت دارد و چنان که در درگاه‌های شمالی آن به تصویر کشیده شده است، گنجایش حضور صدها تن از بزرگان و فرماندهان نظامی را داشته است. و روی این درگاه‌ها جمعاً 100 فرمانده نظامی یک بار از سمت چپ و یک بار از سمت راست نشان داده شدند. این 100 افسر که پایه‌های امپراتوری هستند در واقع نماد همان 100 ستون میباشند. تخت جمشید پایتخت تشریفاتی و آیینی بزرگترین امپراتوری آن روز و گوهر معماری جهان به شمار می‌رفت، به طوری که داریوش شاه در مورد آن گفته بود و من آن را امن، مناسب و زیبا ساختم. با این حال زیبایی و عظمت پارسه فقط 2 قرن دوام یافت، چرا که در سال 330 قبل از میلاد غنی‌ترین شهر زیر آفتاب توسط اسکندر مقدونی به یغما رفت و به آتش کشیده شد. اسکندر رو معمولاً قهرمان یونان میدونن، ولی اسکندر یونانی نبوده، مقدونی بوده که خودش و پدرش با آتنی ها، با ثیب ها، با دیگر یونانیان با فرهنگ جنگیدن. هم یونانی ها رو برده و بنده کرد و هم به ایران حمله کرد فقط به خاطر غارت و تاراج. زمانی که اسکندر از مقدونیه به راه افتاد، کاملاً به غنا و ثروت تخت جمشید واقف. میدونست که اینجا مظهر و نماد اصلی قدرت امپراتوری هخامنشیه. وقتی که به شهر پارس رسید، با اون که این شهر تسلیم شده بود، مردمش رو از دم تیغ گذراند، خانه‌هاش رو به سربازان سپرد تا گنجینه‌های 200 ساله رو از میون اونها غارت کنن. بعد خودش در روی این صفه اومد عمدن تخت جمشید رو آتش زد. وقتی که مقدونیان به اینجا رسیدن، شهر کاملا بدون دفاع بود. با این حال اونا هم شهر رو هم ارگون رو به آتش کشیدن و ویران کردن. بدین ترتیب غنی ترین شهر زیر آفتاب از میان رفت. سکندر در آن داوریگاه سخت پی افشرد مانند بیخ درخت، ز بس خون که گرد آمدن در مغار، چو گوگرد سرخ آتشین گشت خواب.